پسری در بالای کهف بیمار خوابیده بود که اجلش رسید. بعد به نزد او یک فرشته از آسمان می آید و می گوید: تو در حیاتت بسیار خوبی ها کردی و اکنون در نزد تو دو راه است، یکی راه به سوی بهشت، دیگر عمر. اگر به بهشت رفتن خواهی تنها 4 قدم ماند. پسر به سوی بهشت قدم اول را می ماند که ناگاه به گوشش فغانی می رسد و فرشته می گوید: اینها کیستند که گریه دارند؟ فرشته می گوید: اینها دوستان تو اند که از برای وفات تو 3 روز عزاداری می کنند و تو را فراموش می کنند. پسرک قدم دوم را به سوی بهشت می ماند. باز فغانی به گوشش می رسد. پسرک از فرشته می پرسد: اینها کیستند که گریه می کنند؟ فرشته می گوید: اینها خویش و اقربای تویند که برای مردن تو 40 روز عزاداری می کنند و پس تو را فراموش می کنند. پسر قدم سیوم را به سوی بهشت می زند. باز فغانی به گوشش می رسد. از فرشته می پرسد: این کیست که گریه دارد؟ فرشته می گوید: این همسری تو است که برای مردن تو تنها 1 سال عزاداری می کند و تو را فراموش می کند. پسر قدم چهارم را به سوی بهشت می ماند. ناگاه فغانی به گوشش می رسد که این فغان از دیگر فغان ها فرق می کرد. پسر از فرشته می پرسد: این کیست که این قدر گریه دارد؟ فرشته در جواب می گوید: این مادری تو است که برای مردن تو 1 عمر گریه می کند و تو را هیچگاه فراموش نمی کند. پسر این سخن را شنیده از راه بر می گردد و با فرشته می گوید: من عمر را انتخاب می کنم، زیرا نمی خواهم پیش از مادرم وفات کنم و در دل او داغ فرزند بماند. خواننده: علیشیر نهالبی.